دوستان عزیز، این موتوری که توی تصویر هستش یک KTM 1290 مدل 2024 هستش که خب همونجوری که می‌بینید باخترین که تصادف کرده داریم همه چیش رو خورد می‌کنیم که عوض کنیم. قراره که شاسیش هم عوض شه، اگزوزش هم عوض شه، جک وسط، جک بغل، اون سینی زیر موتور و خیلی قسمت‌های از مثل کلیدا و اینا همش عوض میشه. و لوازم هم که اینجا ریخته همه اینا قراره عوض بشه. کل فلاپا، شاسی عقب، چرخا، گلگیرا، زین، حتی کمک‌ها، کرپی‌ها، خیلی از قطعات موتور داره عوض میشه. چیزی که عوض نمیشه توی این موتور یه دونه انجینشه، سیم کشیشه که عوض نمیشه، این شاسی که عوض نمیشه، کمک‌ها و این دو شاخ عقب. البته دو شاخ عقب هنوز معلوم نیست که داستانش چجوری میشه. احتمال داره که دو شاخ توی مثلا تصادفی کرده کج شده باشه و در آخر نتیجه خوبی نگیریم و دو شاخ هم عوض میکنیم. ولی تا فعلا حالا برنامه برای دو شاخ نریختیم تا ببینیم چجوری میشه. ولی جک مگا هم قرار عوض بشه، جاپایی‌ها باید قرار عوض بشه، پدال دنده که نمیمونه، اون سیستم خنک کننده رادیاتورشون میمونه چون تا حالا که مشکل توش ندیدیم، نشته، ضربه بهش نخورده. خیلی قطعات موتور مثلا حالا چرخ جلو و قیمتش خیلی زیاد است، کمک‌های جلو خیلی گرون هستن، حتی میله چرخ عقب، میله چرخ جلو اینا قرار عوض بشه، دسته گاز و اینا همه اینا مثلا می‌بینید که داغون شدن. البته ببینید اینا خط و خش هستش. مثلا این موتور که تو ایران بود می‌بردن یه واکس پلیسش می‌کردن، آخرام برچسبش عوض می‌کردن، آخرام جای موتور ترتمیز می‌فروختن. اینا همش خط و خش هست، یعنی چیزی در اون صورت نشکسته که بگیم نشست، روندش قابل رانندگی هستش. ببینید همه اینا مثلا در این ضربه‌ها مثلا کوچیک بوده، چیز بزرگی توش نبوده. مثلا در این سر اینجا مثلا در این سر مثلا هنوزم که هنوز قابل رانندگی هستش دیگه. ضربه مثلا به چیز شاسی ماستیش خورده بود، چیز زیاد خاصی هم نبود، یه ذره بین چرخ نبود، اگه ایران بود یه دونه اگزوز مینداختن صافش میکردن. ولی خب توی سوئد این قانون هست، این موتور که بیمه داره خب بیمه کل خرجاشو میده، چرا عوض نکنید دیگه. برای همچین کاری من 16 ساعت دستمزد میگیرم که تقریبا 2 روز کامل کاری من میشه که 2 روز کامل روی این کار میکنم که کل این قطعاتی که دارم رو عوض کنم. قطعاتی که دارم اینجا هستش. ببینید خب اون شاسی عقبش بود که کلا الان نصف کارشو کردم، بعد بندم شو کار. اینم که لوازم‌های دیگه هستش، کورپی و ترمزا و آینه و فلاپا بگیر. حالا فرمون اونجا هستش، گاردا اونجا هستن، گلگیر عقب جلو هست اونجا، اونم که فلاپای روی باک هست، این سینی زیرش هستش و چراغش، اون که کیلومترش قرار عوض بشه چون کیلومتری که مال خودش بود یه ذره سنگ خورده این گوشه‌هاش یه ذره زخمی شده. ببینید اینجوری ماینه کار میکنه. اینم که همونجوری که گفتم اینم خواهم الان میشه مثلا بذارم توی فیسبوک، اپ‌های دیگه بفروشمش، خیلی هستن که همینو میخرنش. باختایی که خب ضربه‌اش انقدر شدید نیست، یه دونه مثلا یه ذره تو دید هستش ولی اینا زیاد تو دید نیستش. بچه‌ها اینم یک خبر خیلی بد برای اندورو سوارا که KTM کلید سویچ مپ رو به عنوان آپشن گذاشته روی موتور که میشه انتخاب کرد موقع خرید و روی موتور صفر نمیاد. همونجوری که می‌بینید این چمپیون هستش. خب توی چمپیون هم حتی می‌بینید کلید سویچ مپ نیستش و اینم که یه معمولی هستش 350، اونم که یه 300 هستش. توی هیچ کدوم مدل های اندورو نداریم سویچ رو، ولی توی کروسا هستش دیگه، کروسا دارن اینا. برای دوستانی که نمیخوان کلید مپ رو داشته باشن میتونن از این قطعه تهیه کنن، اون مپی که میخوان رو سفارش بدن. این فقط یه فعال کننده مپ هستش که میشینه روی همون سوکت کلید مپ و اون مپی که میخواد براتون فعال میکنه. ولی این کد فکر کنم مپ 1 نه مپ 2 باید باشه، مپ 1 هم هست، دقیقاً نمیدونم کدومش هست. به 1 و 2 داره، میتونید هر مپی که میخواید انتخاب کنید و براش وصل کنید روی موتورتون بدون اینکه کلید مپ رو داشته باشید و همیشه همون مپ روی موتور باشه. بچه‌ها الان که تو کیتو نگاه کردم، کیتش تقریبا بزرگم هست. خب 2 تا اگزوز داره، یه اگزوزی که مثلا برای اینه که پلاک کنی با این راهنما ماهنما و کل لوازمایی که برای پلاک کردن لازمه. حالا کیت دوم همین کیت چیز دیگه مثلا بدون محدودیت هستش که خب یه دونه اینجا کلید مپ فرستاده بودن تو من ندیده بودم، ولی خب چیز نداره، این موتور یه کویک شیفتر و ترکشن کنترل نداره مثل اینکه. سر همین دیگه میبینید که یه فقط یک سویچ مپ 1 و 2 هستش. این موتورم رفته بود یه تعمیرگاهی برای اینکه مثلا بد کار می‌کرده، یه موتور کوچیک موپده که برای بچهای زیر سن هست، زیر 18 سال. برای یه تعمیرگاهی بنده خود تعریف می‌کنه، میگه بهش گفتم مثلا موتور بد کار می‌کنه، اومد کارباتو تمیز شست برام این شکلیه. بعد این داخلم برام باد گرفت و بعد گفت بیا درست شده.
بعد گفتم خب مثلا این روی کار چه تأثیری داره روی کارکرد کاربرد، یا بادی که اون تو گرفته چه کار کرده توی چه تأثیری روی کارکرد موتور داره. گفتن نه اینا قبلا جایی که می‌بردی سرویس می‌کردی درست سرویس نمی‌کردن، همیشه هم پیش خودمون می‌آورد، مشتری قدیمیمونه. بعد آوردن اینجوری می‌دونه سنگ گیر کرده لای پرده و باعث شده بود که مثلا کمپرس برگشت بخوره توی سیستم چی میگن فیلتر هوا. و دوستان از نظر من خب آشغالایی که این روی کاربرات هستش به هیچ شکل نمیتونه روی کارکرد کاربرات تاثیر بذاره. یک کاربرات میتونه خیلی این رو کثیف باشه و در داخل تمیز باشه، و همینطور آتشخالایی که این تو هستش نمیتونه روی کارکرد موتور تأثیری بذاره، جز اینکه دیگه رفته باشه مثلا روی خود سیستم کلاج اون موقع تاثیر بذاره. مگه نه اون نوعی که دور تا دور هست همون آتشخالای خود چیز از تصمیم هستن که تو مرور زمان اونجا جمع میشن. و همینطور مثلا اومده براش اینجوری سوراخ زده، گفته اینو برای تقویت کرده که بهتره. من سوراخو بستم با چسب. دوستان عزیز این موتور که توی تصویر یک تریومف اکسپلور حالا تایگر 1200 هستش. کلا کاری با موتور نداشته باشیم این ویدیو رو دارم یه جایی میگیرم که تو ناکجا آباد خیلی هم از خونه و سر کار اینا دور هستن، و دلیلش هم اینه که یه مشتری دارم که میگه که موتورم توی مثلا دنده عوض کردن با کلاج یه صدای تق میده، ولی توی دنده عوض کردن با کویک شیفتر این صدا رو نمیده. دوستان کویک شیفتر انقدر سریع دنده عوض میکنه که اصلا نیروی بین گیربکس و میلنگ اصلا معکوس نمیشه، یعنی اینقدر سریع این اتفاق میفته که شما همون حالت نیروی در حال حرکت توی گیربکس رو دارید و دنده عوض میشه. ولی تو حالت کلاژ شما به دلیل اینکه کلاژ رو میگیرید حتی چند صدم ثانیه هم که شده نیرو توی گیربکس آزاد میشه و نیروی مثلا میلنگ توی گیربکس نیستش، پشت گیربکس نیست، و این باعث میشه که زمانی که کلاژ ول میکنید این تقه رو دارید، یعنی اون لحظه اتصال رو دارید. شما بخواید یا نخواید با این حجم 1200 سی سی، حالا ما میگیم 1000 هم باشه 900 هم باشه، این تقه رو بخواید نخواید دارید. حتی موقع دنده یک زدن توی هر موتور سنگینی باشه حجمش بالا باشه، موقعی که بزنید دنده اون تقه رو دارید، جز اینکه انقدر مثلا زنجیر صفر کنید که دیگه مثلا جای حرکتی برای اون چرخ دنده نباشه، یا اینکه مثلا چی میگن تسمه باشه به جای اینکه گاردن باشه. ولی توی گاردن شما بخواید نخواید گاردن یک ضربه گیرای داخلش داره که از جنس لاستیک هستش، و زمانی که دنده میزنید اون انتقال نیرو به چرخ رو حس میکنید و لحظه متصل شدن رو میشنوید. خیلی ممنون که همراه بودید. این بی ام وای انجین خروجینی قدیمی که مال 25 سال پیش 30 سال پیشه که ایراد خیلی خاصی دارن که تقریبا معمولی هستش توی مدل های الانش که مثلا 25 سال عمرشون شده، مدل های مثلا 2098 اینا. خب 25 30 سال حالا میگیم عمرشون هستش، بالاخره این موتور به ایراد میخوره دیگه. ایراد خیلی خاصی هست که اینو شروع میکنن به بد کار کردن، ریپ میزنن و در نهایت خاموش میشن دیگه، روشن نمیشن، یا بعضی وقتا روشن میشن دوباره خاموش میشن. این ایراد برمیگرده به سنسور دور موتور یا همون سنسور پیکاپ که مثل یک پلاتین هستش که یک فولی اینجوری میاد، این لایه فولی میاد داخل پیکاپ ها هر دوتا، و لحظه‌ای که این قطعه میاد این قسمت میاد جلوی این پیکاپ بالاییه سیلندر یک اعتراف پیدا میکنه و اینجا هم سیلندر دو هستش. وقتی اینجا بیاد یک دور کامل شده و دور موتور هم سنسورش روی همین وصله، میبینید که 3 تا سیم داره، هم دور موتور هم پیکاپ. این مخصوصا بعد از اینکه تصمیم رو نو کنید این ایراد خیلی رایج هستش که شروع میکنه به بد کار کردن، و اونم دلیلش اینه که خب تصمیم اینو فشار میاره به این فولی و باعث میشه که یک ذره تایم موتور به هم بریزه و دوباره تایمش کنید اصولا که بیاد روی نقطه صفر. این ایراد خیلی رایجی هستش داخل این موتورها که خب باعث میشه که کلا برق کم و زیاد بشه. بعد مثلا چکم میکنید توی شما میبینید که برق هست سر شما، ولی دلیل این بد کار کردنش اینه که خب سر تایم برق نمیاد. و اگر همچین موتوری دارید و البته این دیگه عمرش کرده و باید اوراق بشه، ولی اگر همچین موتوری دارید همچین ایرادی داره برمیگره به این قطعه، باید عوضش کنید. خیلی ممنون که تا اینجا همراه بودید. خیلی هستن که حالا این چند وقته که مثلا خب بازار موتور شور شده دیگه، موتورشون رو دارن میفروشن ملت. واقعا ما هم هرچی میتونیم میخریم، برای سال بعد اینا رو انبار میکنیم، با سال بعد دوباره همینا هم میگه پول نقد است. اینم از امسال و طبق عادت هر سال بیا اومد بیرون ترهی و دیگه خداحافظ تا سال بعد. احمد هم هر هفته میاد توی این همه موتور که ما داریم حالا برای سوار شدن فقط این انتخاب میکنه. عاشق این نینجا 1000 شده. اونو با بچه اونجاست. بچه موتور خودم گذاشتم برای فروش، کسی اگه خواست که حتما بیاد ما در خدمتیم. قشنگ طرح تمیز مرتب. قبلا هم گفته بودم که حالا چقدر اکسسوری زیاد روش داره که چند تا دونه اکسسوری هم خودم بهش اضافه کردم. واقعا آماده هستش. میگید دستا رو واقعا عشق کنید همه. یه دونه خط و خشم توی موتور قبلا گفتم که نیستش، قشنگ آماده مرتب.
تمام قطعات فابریکش هم دونه دونه هست. از روز اولی که موتور صفر بوده اگزای فابریک برداشته شده، اینا گذاشته شده، همه صفراش هست، همون کارخونهش هست، چیزای خودش اورجینالش همه چیش هستش. دیگه بهتون قشنگ یه کارتون پر از لوازم داره، باشه نباشه 3-4 دلار پول لوازمش. از اینا مثلا هر کدوم یه جفت نو داره، از این آینه‌ها یه جفت نو داره، آینه‌های فابریک خودش هم از کلی لوازم هست.